entire nation, the most beautiful lyric of freedom. I don't need a love but the love of Iran. Don't need the western luxuries. My breath is this dust, my blood is clear and clean. You'd better trust, this is the most valuable dust. Did you hear just what I have told? گوش بده تا بگم به تو نیتمو، دارن از بین میبرن هویتمو. تاریخ خاک سرزمین آریایی داره فریاد میزنه تا ما بیایی. پس حالا وقتشه بشنوی که ایران وطن من، همون کشوری که بعد 7000 سال ایران سرپاس. هنوزم دل ایرانیان دریاست، تو هم وطن من اینو از یاد که واسه وطنم منم سرباز. به دست پرچم ایرانو بگو نگین دست هستی ایران بدون. اعتراض من میشه مثل گلوله شلی، بیا با هم بخونیم سرود ملی. خواهر و برادر من ای هموطن، تمدن ایرانی ها هست در خطر. همه ماها سربازهای زیر پرچمی، نمیذاریم از ما بگه هر اجنبی. واسه ما ایرانی ها ملاک هر نفره که روی گردن ما پلاک فربهره. اتحاد ما واسه دشمن استرابه، اسم ایران واسه ما مایه افتخاره. احترام ما به ایران یه خاره تو چشم کسایی که میخوان بزنن ضربه بهش. مثل تشنگی گندم به آب، حس نم بارون بوی خاک. مثل تو، مثل چشم پاک بوی خاک. وطن عشق تو توی قلبمه، خوندن از وطن حس منه. عشق من خاک میهنه ایران. میخوا بگی ما اومدیم از یه نسل وحشی، پس یه نگاهی بنداز به تخت جمشید. داری اسم ایرانو بجلوه میدی که اسم تو بزرگ بنویسن رو جل سیدی. دارم هدف تو دفترم مینویسم، میدونم که واسه چی ساختی فیلم 300. میدونم که دلت ساخته شده از سنگ و سر، جای این که با هنر بسازی فرهنگ سر. تو این تیرگی روابط هوای مهالود، میخوای که ماهی بگیری از آب گلالود. ولی به تو میگم اینو با زبان اصلی که ایران هرگز نمیشه تباه و تسلیم. خدا به تو داده 2 چشم بینا، ببین کتابای سعدی و ابن سینا، یا به فردوسی و خیام یا مولانا رومی. همیشه توی تمدن ما بالا بودی، ولی یاس نمیتونه ساکت شه. اسم ایران بازیچه یه مش ناکس شه. هدف تو پاره میکنم با تیغ ایمان. تو کی هستی که بگی از تاریخ ایران؟ مثل تشنگی گندم به آب، حس نم بارون بوی خاک. مثل تو، مثل چشم پاک بوی خاک. وطن عشق تو توی قلبمه، خوندن از وطن حس منه. عشق من خاک میهنه ایران. کوروش کبیر بود صلح رو آغاز کرد، یهودیا رو از بند بابل آزاد کرد. کوروش ساخت کتیبه حقوق بشر، واسه همینه که دارم یه غرور قشنگ به ایرانم و به تاریخ وطنم. با خاک همین سرزمین آمیخته بدنم. جای این کره خاکی هستی هموطن، تو وقتی که خونه تو میده به در بدن. حاضر نشو که خودتو راضی کنی که هر بیگانه با فرهنگ تو بازی کنه. تاریخ ایران من هویت منه، ایران دفاع از تو نیت منه.